خب دوستان، من رسیدم به انتهای رج و قراری که اول و آخر رج رو به هم متصل بکنم. فقط اینجا یه نکته رو یادآوری میکنم و اون هم این هستش که دوستان بعد بافتن این قسمت ها حتما پایه برجسته رو ببافید، چون یه وقتایی دیدم که یه سری از دوستان فراموش میکنن و در نهایت تعداد پایه ها به هم میریزه. خب برای وصل کردنم که قلاب رو باید ببرم قسمتی که با مارکر علامت گذاشتم، نخ بگیرم، بست بزنم و نخم رو سفت میکنم و میبرم. و یه نکته رو هم بگم دوستان، شاید اینجا یه سری از دوستان نیازی نداشته باشن نخ رو ببرن، فقط کافی هستش که ما نخ رو به پشت کار انتقال بدیم، اما من ترجیح میدم نخ رو حتما اینجا کات بکنم. خب قراره که رج 71 رو با هم ببافیم و این رج یکی از ساده ترین رج های این ماندالا هستش و فرقی هم نمیکنه که من بافتم رو از کجا شروع کنم. شما از هر پایه‌ای که دوست داشته باشید میتونید نختون رو متصل بکنید. من میام از این قسمت کارم، ببینید بعد از این گلبرگا نخ رو متصل میکنم، فقط برای اینکه توضیحات رو هم روی پایه های متوسط بدم، هم رو پایه برجسته و هم رو پایه کوتاه. اما شما آزادید که از هر قسمتی خواستید نخ رو متصل کنید. خب پایه هایی که قراره توی این رج بافم، همه پایه ها بلا استثنا برجسته از پشت بافته میشه و پایه های بلند هستن، پس پایه بلند برجسته از پشت بافته میشه. این قسمت رو توضیح میدم برای دوستان تازه کار. ببینید برای بافتن پایه برجسته از پشت یکی از این پایه ها رو انتخاب میکنم. قلاب رو قبل پایه میارم جلوی کار، بعد از پایه میبرم پشت کار، یکی از پایه ها میمونه روی قلاب دیگه، نخ رو متصل میکنم. و چون پایه هم پایه بلند هستش، به جای پایه اول باید 3 تا زنجیره بزنم دیگه، که این کار رو هم انجام میدم. میام روی بقیه پایه هم همین بافت رو تکرار میکنم. ببینید نخ میگیرم روی قلاب، بعد قبل پایه مورد نظر میارم جلوی کار، بعد پایه میبرم پشت، مجدد نخ میگیرم و پایه بلندم رو میبافم و میام روی بقیه پایه ها هم همچین کاری رو انجام میدم تا اینکه برسم به پایه برجسته از رو. ببینید اینجا پایه برجسته از روه، ولی توی این رج این پایه رو هم برجسته از پشت میبافم. میرسم به پایه های کوتاهی که اینجا داشتم، باز هم تمام پایه ها برجسته از پشت بافته میشه. خب همین بافت رو باید در طول این رج تکرار بکنم تا انتها. فقط حواستون به تعداد پایه هاتون باشه دوستان. ببینید توی این بخش 24 تا پایه داشتیم، پس من باید 24 تا پایه برجسته از پشت بزنم. اینجا پایه برجسته رو میبافم و توی این فاصله 21 پایه رو، باز اینجا پایه برجسته رو توی این فاصله 21 پایه رو. حواستون به تعداد پایه ها باشه. همین بافت رو تکرار کنید تا انتهای رج. دوستان من ترجیح میدم اینجا یه نکته دیگر رو هم اضافه بکنم برای عزیزانی که تازه کار بافت انجام میدن. ببین گلم، وقتی که من میخوام روی پایه کوتاهایی که اینجا دارم پایه برجسته بزنم، باید دقت بکنم که حتما موقع بافت پایه اصلی رو بگیرم. ببینید پایه کوتاه من اینجا هستش، نخ میگیرم روی قلاب، قبل پایه خارج میکنم و ببینید پایه رو میبافم. اگر اینجا یک کوچولو دقتتون کم باشه، ممکنه که بیاید قسمت پایین تر رو در نظر بگیرید. برای اینکه ما توی رج قبلی یک حلقه از گندمی رو بافتیم، ببینید اینجا فضای آزاد زیاد هستش. دوستان به اشتباه قلاب رو اینجا نیارید، بافت به هم میریزه. دقیقاً قبل از همین پایه کوتاهای کوچولویی که اینجا داریم، قلاب رو بیاریم بالا و بافت رو انجام بدید. خب فکر نمی کنم توضیح نگفته‌ای برای این رج باقی مونده باشه. خب دوستان قرار هستش که رج 72 رو با هم تمرین بکنیم. منتها قبلش یادآوری میکنم به دوستان عزیزی که تازه به جمع باغ هنر اضافه شدن، دوستان شما میتونید از زیر همین ویدیو با زدن دکمه سابسکرایب یا دکمه پیوستن عضو کانال باغ هنر بشید و اگر اون علامت زنگ کناریش رو هم فعال بکنید، یوتیوب جدیدترین آموزش‌های این کانال رو به شما پیشنهاد میده. خب برای این رج من میخوام از مارکر استفاده بکنم، فقط برای اینکه بافت برای شما ساده تر بشه. ببینید این قسمتی که ما گل رو بافتیم، مستقیم میام بالاتر، اینجایی کارم، اینجا رو علامت میزنم. ببینید اینجا که پایه های برجسته از رو داشتیم و بعد توی رج آخر فقط برجسته از پشت بافتمش دیگه، دقیقاً این پایه رو علامت میزنم، مارک میکنم. خب میام حالا ببینید این قسمت، ببینید
این پایه برجسته رو نه، این یکی پایه رو هم مارکر میزنم. باز پایه برجسته رو در نظر میگیرم، میام اینجا توی رج آخر برجسته از پشت بافتمش و اینجا هم همین کارو میکنم. ببینید این پایه برجسته از رو نه، این بخش رو در نظر میگیرم و مارکر میزنم. آخرین پایه رو پایه که توی آخرین رج بافته شده. خب حالا قرار هستش که بین اینها من پایه ذرتی ببافم. از اینجا شروع میکنم، بعد از این علامتی که گذاشتم توی خونه شروع میکنم به بافتن. ببینید دوستان، توی پایه بافت نمیزنم، اینجا بافت نمیزنم، میام داخل این فضای خالی، داخل این حلقه بافتم رو شروع میکنم. نخ رو متصل میکنم چون میخوام پایه بلند بزنم دیگه. پس 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3 و شروع میکنم به بافتن پایه های بلند. این پایه بلند اول، این دومی، سومی، 4 و 5. پای ذرتی هایی که میبافم همون پای ذرتی هایی هستش که توی این بخش کار بافتم. در رابطه با رنگ کارم توضیح بدم. پیشنهاد طراح رنگی هستش که توی این بخش کار استفاده شده. حالا شما میتونید طبق سلیقه خودتون بافت رو پیش ببرید. خب میام قلاب رو میبرم داخل سومین زنجیره از زنجیرهای ابتدایی، این نخ رو میگیرم و خارج میکنم. این شد یک پای ذرتی دیگه. حالا میام یه دونه زنجیره میزنم، یک خونه خالی رو رها میکنم. در اصل ببینید اینجا رو رد میکنم، میام خونه بعدی شروع میکنم به بافتن پایه ذرتی. خب 5 تا پایه بلند رو که زدم، باز هم میام قلابم رو میبرم داخل گندمی اولین پایه، این نخ رو میگیرم خارج میکنم، یک زنجیره و بافت رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت کار و بیام یک توضیح کوچولو اضافه کنم. خب من این قسمت رو بافتم. ببینید اگر بشمارم 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 و 22 تا پایه ذرتی بافتم و اینجا این کار یه فرق کوچولو داره. ببینید من یک خونه رو رها می‌کردم، خونه بعدی رو می‌بافتم دیگه، اما اینجا باید بافت من قرینه بشه. یک خونه قبل این مارکر رها می‌کنم، یک خونه هم بعد این مارکر رها می‌کنم، میام خونه بعدی رو می‌بافم. و دوستان فقط توی این قسمت کار من 2 تا خونه رها می‌کنم، بقیه بافت مثل این قسمت قبل هستش. خب 5 تا پایه رو بافتم، پایه ذرتیم رو جمع میکنم، یک زنجیره رو میزنم، یک خونه رها میکنم، میام خونه بعدی دوباره شروع میکنم به بافت و این کار رو انجام میدم تا برسم به این قسمتی که با مارکر علامت گذاشتم. دوستان من پایه های ذرتی رو ادامه دادم تا رسیدم به این قسمتی که با مارکر علامت گذاشته بودم. فقط خاطرتون باشه که من اینجا 44 تا پایه بافتم، 22 تا پایه قبل از این مارکر وسط و 22 تا پایه هم بعد از مارکر وسط بافته شده. و خب من فقط توی یک ضلع این بافت این کار رو انجام دادم دیگه. شما روی 3 تا ضلع دیگه هم عین این بافت رو تکرار میکنید، اما باز هم رج 72 تموم نشده. برای اینکه رج 72 خودش 2 بخش هستش که یک بخشش بافتن این پایه ذرتی ها بود و یک بخشش هم بافتن این 4 بخش هستش. منتها قبل از اینکه این قسمت رو توضیح بدم باز یادآوری میکنم که دوستای گلم شما میتونید بخش دوم رج 72 رو به بافتتون اضافه بکنید یا نکنید، چون این بخش هم از رج هایی هستش که توی ادامه روند بافت هیچ تأثیری نداره و فقط خودش میتونه حالا یه زیبایی افزونتری بیشتری رو به کارتون بده. اما برای بافتنش ببینید من میام روی گوشه کارم این 2 تا پایه ذرتی که توی یه فضا بافته شدن رو باشون کار ندارم. روی 2 تا پایه سمت چپ و 2 تا پایه سمت راستش باید این بافت انجام شه و این که نخ رو طراح گفته که از پایه سوم متصل بکنیم، از این قسمت زیر گندمی پایه سوم. منتها من وقتی که این کار رو انجام دادم به نظرم اومد بافت زیادی دیگه وارفته شد، خیلی دوستش نداشتم. بنابراین اومدم پایه هم رو شمردم. ببینید اینجا من 5 تا پایه داشتم دیگه برای این ذرتی، پایه اول، پایه دوم.
بعد از پایه دوم قلاب رو بردم داخل، نه زیر گندمی، اومدم بین دوتا پایه این کار رو انجام دادم و خب نخم رو متصل میکنم. پایه‌ای که قراره ببافم پایه دوبل هستش، پس به جای پایه اول 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4. میام اینجا پایه های دوبلم رو تکرار میکنم. این که شد یک پایه دوبل دیگه. باز میام اینجا ببینید این دومین پایه دوبل شد. این سومین پایه دوبل میشه. چهارمی و این هم پنجمی. خب من 5 تا پایه دوبل بافتم. میام 4 تا دونه زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم. 1 2 3 4. کار رو برمیگردونم. ببینید میام به این شکل شروع میکنم به بافتن پایه های دوبل برجسته از پشت. ببینید من میخوام که تمام برجستگی روی یک سمت کارم باشه و وقتی که بافت به این شکله ببینید باید این قسمت کارو برجسته ببافم. پس میام 2 تا نخ میگیرم روی قلابم، میام برای بافت. دوستان ببینید باز هم من وقتی که این قسمت گندمی رو گرفتم بافت مرتبی به من نداد. حتما پایین تر قلاب رو ببرید داخل و پایه رو بگیرید، اینجوری بافت بهتر در اومد. خب پایه دوبلم رو بافتم. مجدد میام پایه دوبل رو روی بعدی تکرار میکنم. باز هم پایه دوبل، منتها برجسته از پشت همشون داره بافته میشه دیگه. خب من 4 تا رو بافتم. حالا میام روی آخری هم عین این کار رو انجام میدم که میشه 5 تا پایه. باز هم میام 4 تا زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم. حالا ببینید برجستگی رو میخوام اینجا بیفته دیگه. پس پایه های دوبلی که میزنم این بار برجسته از رو میزنم، نه برجسته از پشت. منتها پایه های دوبل نیمه میبافم. 2 بار نخ میگیرم روی قلاب. ببینید برجسته از رو میبافم. 2 تا یکی 2 تا یکی. مرحله آخر رو نمیبافم. باز هم تکرار میکنم و روی تک تک پایه هام یه همچین کاری رو انجام میدم. این هم پایه پایانی. تعداد نخهای روی قلاب، حلقه‌های روی قلاب 5 تاست دیگه، با هم یکی میکنم و بعد نخ رو باید کات بکنم اگر قیچی رو پیدا کنم. ببینید یک مقدار نخ رو اضافه میذارم و کاتش میکنم. حالا این نخ اضافه رو همراه این بافتم از این قسمت رد میکنم. ببینید اینجا که در اصل بافت صورتی رنگ من هستش، کنارش یک من پایه‌ای داشتم که حالت برجسته بافته شده. این خط مستقیم که میام بالا، ببینید اینجا قبل از این خطی که اینجا برجسته شده بافتم رو میبرم داخل. دوستان شما میتونید جایی در اصل جایی که همینجا هم که بافتتون رو بردید پشت متصل بکنید، اما طراح اومده بافت رو متصل کرده به پشت این پایه‌ای که اینجا داشته، به پشت پایه ذرتی. ببینید یک همچین بافتی رو. اما برای قسمت بعد من میام روی پایه ذرتی کناریشم عین این بافت رو انجام میدم، فقط برای اتصالش قلاب رو میبرم داخل این فضا. ببینید داخل این فضا. حالا من یه نکته رو بگم. یه وقتایی ممکنه شما بافتتون که انجام میدید بسته به اینکه یه مقدار حالا در اصل شل میبافید یا سفت میبافید یا شماره قلاب چنده و اینا، بافت رو ببرید داخل این فضا. ببینید نه بافتتون خیلی برجسته است، اشکالی نداره. ببینید میبرید روی فضای بالاتر. حالا یا اینجا یا اینجا. اینجا ببینید 1 2 3 تا فضای خالی باقی مونده. یا روی این قسمت یا روی این قسمت، هر جا که احساس کردید بافت مرتب تری دارید میبرید پشت و متصل میکنید. من اینجا نشون بدم. ببینید
من این قسمت متصل کردم. این سمت کارم عین این بافت تکرار میشه و وقتی 4 گوشه کاری این رو ببافیم میشه پایان رج 72.